مالی جانی ما یک طفل داشتم از دست دادم با مقدار 1 سالگی به نام دختر بود آزیتا و دیگه هم خسارت مالی ما زیاد دیگه این تو زیاده که حتی نمیشه که آدم یعنی حسابشو بکنی ناپایانه بسیار زیاد. ازی به وحشت افتادن خورد و کریزه اکثر منطقه و اکثر مردم آخر منطقه و جا آخر یاده کردن بغل برپاشتن که شاید منطقه و محیط ما یک جا پاک ببره.